درود بر شما جوان ایرانی. امروز اومدیم با هم برنامه‌ریزی کنیم و بهتون بگم من چطوری برنامه‌ریزی می‌کنم، از چی استفاده می‌کنم، متدم چیه، از کجا یاد گرفتم و بلا بلا بلا. اول از همه باید بهتون بگم که من از گوگل کلندر استفاده می‌کنم برای یه بخشی از برنامه‌ریزیم که حتما روش استفاده از گوگل کلندر رو هم توی همین ویدیو بهتون میگم. گوگل کلندر خیلی راحته برای برنامه‌ریزی کلاس‌ها و حالا هر چیزی که تایم مشخص دارن و این چیزا. اگر که گوگل کلندر نباشه من واقعا خودم نمیتونم برنامه‌ریزی بکنم و خیلی وابستم به گوگل کلندر که الان بهتون میگم چطوری ازش استفاده کنید. این فضای گوگل کلندر هستش که میتونین ویژن هفتگی داشته باشین، ویژن روزانه یا حتی ماهیانه که این ماهیانشه، ولی من خودم معمولا هفتگیشو استفاده میکنم. روزانش هم هر از گاهی نگاهی میکنم ولی هفتگیش به نظر من از همه بهتره. شما میتونین روزش رو و ساعتش رو مشخص بکنین، تایتل کارتون رو بنویسین. مثلا من اینجا دارم میزنم کلاس اسپانیایی دوشنبه 12 آگوست ساعت 1 تا 2، و اینطوری واسم توی کلندرم میاد واسم. و حتی شما میتونین رنگش هم عوض بکنین، یکم پرسونالایزش بکنین بر اساس کد رنگی که خودتون دارین. مثلا اگر کاری خیلی مهم باشه من رنگش رو قرمز میکنم، اگر که حالا خیلی مهم نباشه سبزش میکنم، اگر یه چیز فیکسی باشه مثلا آبیش میکنم و اینجور چیزا که توی یه نگاه بتونم بگم دقیقا چه کاری باید انجام بدم. و خیلی خیلی کار با گوگل کلندر راحته، حتما بهتون پیشنهادش میکنم. هر یک شنبه من میام برای هفته جدید برنامه‌ریزی میکنم و کلاسامو، تایماشونو، همه چیزو با زبان آموزام هماهنگ میکنم و یه سری چیزا هم باید چک کنم از توی دفترم، همه رو وارد میکنم توی گوگل کلندر و خیلی کارم واسم راحت کرده. بعد از اینکه برنامه‌ریزی برای هفته تموم شد شروع میکنم جورنال کردن. این روزا ذهنم خیلی درگیر مسائل مختلفه و تنها چیزی که کمکم میکنه همین جورنال کردنه. یکیتون پرسیده بود که جورنال کردن یعنی چی؟ به زبان خیلی ساده یعنی فکرات و همه دغدغه‌هات و هر چیزی که تو ذهنت هست و بیاری روی کاغذ و خیلی بهت کمک میکنه که بتونی تصمیمای خیلی درستی بگیری توی زندگیت. بعدش تصمیم گرفتم که مدیتیشن بکنم و همزمان داشتم گایدد مدیتیشن گوش میکردم حقیقتاً، چون من تازه کارم و خیلی هنوز بلد نیستم مدیتیشنو. ولی خب خیلی موفق نبودم چون که توی کافه خیلی سر صدا بود و تهش دیگه پشیمون شدم و تصمیم گرفتم که باشم برم خونه و ادامه‌ش رو انجام بدم. سیاست اسپانیایی برای عدم ورود و خروج گرما و سرما، به جای کولر یا بخاری فکر میکنم مثلا همین بهش میگن پرسیانا. این پرسیانا دیگه حلال همه مشکلات تو تابستون بکشی پایین، باعث سرما میشه تو زمستون بکشی پایین، باعث گرما میشه. خب اگر که یادتون باشه من چند وقت پیش توی تقریبا یه ماه پیش بهتون گفتم که میخوام طبق روشی که دایی توی جا فکری میگه بیام برنامه‌ریزی رو شروع بکنم. من کلن آدمی نبودم که مثلا بخوام هر روز برنامه‌ریزی بکنم. یه سری روزایی که مثلا دیگه خیلی سرم شلوغ میشد خب اون روزا رو برنامه‌ریزی میکردم که بدونم میخوام چی کار بکنم و اینا، و خیلی در به اون شکل برنامه‌ریزی نمی‌کردم هیچ وقت که بخوام مثلا جزئی از روتین زندگیم باشه. فقط تنها چیزی که من خب بیشتر داشتم برنامه‌ریزی می‌کردم همین کلاسایی که دارم، کلاس زبان و اینا، که خب به هر حال مهمه که ببینم ساعت چنده، کیه، چه جوریه و چند تا کلاس هست و اینا. فقط واسه همونا از گوگل میت، گوگل کلندر استفاده می‌کنم. و حالا اگر که چه می‌دونم حالا یک میتینگ خاصی داشته باشم یا کار خاصی باشه توی گوگل کلندر میذاشتم، وگرنه اونجا که مثلا بیام تو کاغذ چیزی بنویسم اونطوری نبودش. و مثلا خیلی روزا بود که هیچ کاری نداشتم مثلا انجام دادم و خب عملا هیچ کاری هم نمی‌کردم، یعنی بیکار میشستم مثلا به در دیوار نگاه می‌کردم. ولی طبق پادکست جا فکری که البته پیشنهاد می‌کنم خودتون به این گوشش بدین، چون چیزی که الان می‌خوام بگم یک خلاصه خیلی خلاصه است از چیزی که دایی توی فصل 3 جا فکری میگه اگه اشتباه نکنم، که راجع به برنامه‌ریزی هست کلاً. من با همین حرفای جا فکری، با همین حرفای دایی شروع کردم برنامه‌ریزی رو و از اون موقعی که بهتون گفتم شروع کردم مرحله اولش رو انجام دادن. که مرحله اولش اینطوریه که شما صرفاً نیاز دارین که یه تودو لیست بنویسین برای هر روزتون، یعنی شما شب قبلش بنویسین که روز بعدش می‌خواید چه کارهایی انجام بدین. و حالا این میتونه کارهای خیلی مهم باشه، میتونه کارهای خیلی پیش با افتاده باشه، هر چیزی. فقط یه تودو لیست داشته باشی که مثلا بدونی اون روز قرار چه کارهایی بکنی و مثلا یک 4-5 هفته این کار رو انجام بدی. و خب به هر حال
کاری که انجام دادی تیک بزنی، کاری که انجام ندادی رو ضرب در بزنی یا هر چیزی، و دقت داشته باشی که مثلا به بیشتر از 80% از برنامه عمل کرده باشی. اگر که اینطوری باشه خب خیلی اوکیه. البته این واسه اوایل برنامه‌ریزی نیستش، واسه مثلا یه مدتیه که حالا دستتون رو افتاد و این حرفا، مثلا واسه روزای اول نیستش، چون قطعا روزای اول احتمال داره که مثلا 80% کارا انجام نشه. ولی کم کم حالا مثلا اینم باید رعایت بشه که حتما بیش از 80% برنامه انجام شده باشه، و اینکه 80% کارهایی که در طول روز انجام میدین هم توی اون لیست نوشته شده باشه. این مال مرحله اولشه که خب 4-5 هفته این کار رو انجام میدین و بعدش میرین مرحله دوم. هم هر مرحله هم همین 4-5 هفته اینو باید واسه وقت بذارین که عادت بشه براتون و بعدش برین مرحله بعدی. بعد از اینکه حالا این کار واسه تون دیگه مثلا رو روال افتاده، دیگه مثلا واسه هر روزتون یک تو لیست داشتین، میایین حالا به شکل دقیق تری تو دو لیستتون رو بررسی میکنین، اینکه خب مثلا این کار انجام نشده چرا انجام نشده، و بیشتر مثلا بررسی بکنین که تو برنامه‌تون دارین چی کارا میکنین و اینجور چیزا. و وقتی که دیگه مثلا رو برنامه‌تون دقیق تر شدین و مثلا روی این قضیه هم عادت کردین، 4-5 هفته گذشت، میرین مرحله سوم. که مرحله سوم اینه که خب حالا براش تایم مشخص بکنین برای کاراتون، ولی نه به این شکل که مثلا بگی خب میخوام مثلا از ساعت 8 تا 9 فلان کارو بکنم، به این شکل که مثلا فقط صبح ظهر شب مثلا تعیین بکنی، مثلا صبح ظهر بعد از ظهر شب، دیگه بستگی به خودت داره، و مثلا بگی که آقا مثلا فلان کارو فلان کار من صبح انجام میدم، فلان کار بعد از ظهر، فلان کار شب، ولی مثلا تایم دقیق بهش نمیدی، فقط باز زمانی مثلا صبح ظهر شب بهش میدی. بعد از اینکه این کارو هم انجام دادین، حالا مثلا میتونین تایم شروع هم بهش بدین که مثلا خب این کار باید ساعت 9 صبح انجام بشه، ولی نمیگی تا کی باید تموم بشه، فقط میگی خب این کار باید 9 شروع بشه انجام دادنش، دور بر ساعت 9، حالا هر چقدر میخواد طول بکشه. این واسه مرحله سوم هستش. بعد از اینکه روی این هم چیز شدین، عادت کردین مثلا 4-5 هفته گذشت با این روش، بعدش بعد تایم پایان بدین به کاراتون، یعنی بگیم مثلا فلان کار باید تا ساعت 11 تموم شده باشه، یعنی یه ددلاینی واسه هر کارتون بذارین، و اینجوری میشین یه آدمی که دیگه کم کم آدم برنامه‌مندی میشه و دیگه مثلا هر روزش برنامه داره و میدونه قراره چی کار بکنه. اینی که من گفتم واسه کسایی که خب مثل من آدمای برنامه‌مندی خیلی نبودن یا خیلی واسه هر روزشون برنامه‌ریزی نمی‌کردن، و این مسیح هستش که شما میتونین برین که عادت بکنین به برنامه‌ریزی کردن. ولی اینکه حالا چجوری واسه زندگی برنامه‌ریزی کنین یا مثلا اهداف بلند مدت تر فلان این حرفا، دایی توی جا فکری بیشتر توضیح میده، که خب من نمیخوام دیگه کل حرفای دایی رو بیارم واسهتون اینجا، حتما برید پادکست جا فکری رو، فصل برنامه‌ریزیشو گوش کنین، اونجا بیشتر توضیح میده و با جزئیات بیشتر. ولی خیلی من کمک کرده این کار، یعنی از زمانی که شروع کردم فکر میکنم فقط یک روز بود که من تو دو لیست ننوشتم، که البته خب چون توی گوگل کلندر نوشته بودم کاری که قرار انجام بدم و مثلا اون روزش بیشتر کلاس داشتم، بعد مثلا روز بعدش تو دو لیست روز قبلش نوشتم که مثلا لیستم کامل باشه، که واسه هر روز تو دو لیست داشتم. اینم از این واسه من بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این کارو انجام بدین. خب این تو دو لیستی که بهتون گفتم دارم مینویسم، توی این دفترچه مینویسم، اینو میبینم دیگه یادم چی میافتم، حتما فکر میکنم دیگه در 80 یا اینو یادشون باشه، ولی یه برنامه کودکی بودش رد پای آبی، یادتونه که دفترچه‌شو درم یه شروع میکرد نقاشی کشیدن و اینا، اسمش رد پای آبی بود؟ نمیدونم. اون مورد علاقه ترین برنامه کارتونی برنامه تلویزیونی بود واسه من تو دوران کودکیم. نگه که کل این مدت صدای پنکرم تو ویدیو بود، خیلی گرمه واقعا، یعنی پنکر خاموش میکنم دارم میخواد بمیرم. سعی میکنم بقیه رو بدون پنکه بگم. آره خلاصه که این دفترچه که گرفتم از الهاب گرفتم، فکر کنم قیمتش هم 2-3 یورو 4 یورو اینا بیشتر نبود. اینجوری چیز داره، دایره دایره واسه چکلیست و فلان، و جلوش هم بلا برنامه همو می نویسم. شما هم میتونید حالا یه دفترچه این شکلی بگیرین یا اصلا تو هر کاغذی که دلتون میخواد بنویسین، ولی صرفا باید بنویسین، خب توی کاغذ، تو گوشی اینا هم نه، تو کاغذ که جلو چشمتون باشه و خب بتونین قشنگ مثلا ببینین که آره هر روز دارین این کار رو انجام میدین.
من دقیقا از 10 جولای شروع کردم این کار رو انجام دادن و امروز چندومه؟ امروز سومه، نه ببخشید، امروز 4 آگست، یعنی تقریبا داره یه ماه میشه که من این کار دارم انجام میدم. در 4 هفته دیگه شده، یعنی میتونم برم الان مرحله بعد که بیشتر دقیق میشم توی برنامه که چرا مثلا فلان کار رو انجام ندادم. از تنبلی خودم بود، دلیل خاصی داشت خب، که بعد مثلا حالا بشه اونا رو فیلم درستشون کرد که مثلا حالا اگه صرفا از رو تنبلیه که یک کار رو انجام ندادی، مثلا رو قسمت کار کنی که دیگه نپیچونی کارا رو، اگه که صرفا به اساس تنبلیه. آها، و اینکه خب بعد اولویت بندی هم بکنی توی مرحله دوم اگه اشتباه نکنم. بازم میگم اینا که دارم میگم مال خب یه ماه پیش این پادکست رو گوش کردم و الان دارم بهتون میگم، ممکنه یه سری جاهاش مثلا توی سری از مراحلش مثلا درست نگم خب، ولی خودتون حتما به این گوش بدین پادکستشو. یه جای دیگه هم بعد مثلا اولویت بندی بکنین که مثلا کدوم کار رو اول باید انجام بدی، کدوم ها مهمترن در واقع، و بعد حالا کاری که مثلا کم اهمیت تر هستن اولویت بندی هم باید بکنی. ولی این دقیقا یادم نمیاد که تو کدوم مرحله باید این کار رو انجام میدادی. فکر میکنم توی مرحله دوم بود که باید بیشتر دقیق بشی روی برنامه‌ت، ولی بازم حتما خودتون برین گوش کنین که چی جوریه. و اینکه یه مدتی هم بود من خیلی احساس خستگی میکردم و از گرمای هوا هم هستا میکنم، چون هوا میدونی هوا گرم میشه خیلی کلافه میشه، دلت میخواد سر به تن هیچ کس نباشه. الان من اونجوری هم و یه مدتی شروع کردم دارم چیز میخورم، مولتی ویتامین میخورم. مولتی ویتامینی که میخورم اینه که بین مولتی ویتامینایی که رفتم نگاه کردم تو داروخونه، چیزایی که مثلا برای انرژی بود توی این یکی بیشتر بود. این 30 تا کپسول داره، قیمتش هم دوبر 13 یورو اینا بود که گرفتم. یه ماه هم هستش، برای یه ماه. حالا این مارک رو تا الان امتحان نکردم، سوپرادین اگر که اشتباه تلفظش نکنم. قبلا فارماتون امتحان کردم، مولتی سینتروم امتحان کردم، این جدیده، این تا الان امتحان نکردم. ولی خب این میگم اصلا این کلن برای انرژیه خب، خودش هم بزرگ اینجا نوشته انرژی، یعنی بیشتر واسه کسایی که خیلی احساس خستگی میکنن و اینا. و آره یکم احساس بهتری دارم کلن از وقتی که اینو میخورم، یعنی احساس کنم انرژیم یه ذره بهتر شده. ولی در کل میگم گرمای هوا آدم کلافه میکنه واقعا، و خیلی هم اینجا گرمه. یعنی ببین آگوست توی اسپانیا اینجوریه که آگوست همه تعطیل میکنن میرن سفر، میرن شمال اسپانیا، چون هوا اونجا خنکه. ولی مثلا جاهای مثل والنسیا و مادرید ببین گرمه واقعا خب. و یکی مثلا نوشته بود که نه والنسیا گرمتر از مادریده. والنسیا درست شرجیه ولی بازم به گرمی مادرید نیست، ولی مادرید زمانی میرسه که دماش میرسه به 45 درجه، ولی والنسیا نهایت بشه 35 درجه دیگه در گرمترین شرایطش، ولی میانگینش همون 30-32-33 ایناه. و بازم به اندازه مادرید به نظر من گرم نیستش و شرجی بودنش هم اونقدری زیاد نیست. مثلا من اگه بخوام مقایسه بکنم با شهرهای شمالی ایران، اونجا خیلی شرجی تره تا والنسیا، اصلا نمیشد قابل مقایسه نیستم با هم. یعنی من اینکه مثلا تو رشت درس خوندم دیگه قشنگ میدونم تو شمال زندگی کردن چجوریه. رشت واقعا نمیشد تحمل کرد هواشو، تازه من تابستون نبودم رش، من توی پاییز تو رش بودم و شرجی بودنش واقعا بعضی وقتا کلافم میکرد. حالا فرض کن مثلا وسط چه میدونم آگوست بری تو رش، قشنگ خفه میشی واقعا نمیشه. اینو گفتم یاد یه چیزی افتادم، خیلی وقت پیشا وقتی با ما بابا مسافرت میرفتیم، ما همیشه گاهی مشهدیا کسی که مشهد زندگی میکنن مسیر سفرشون همیشه از مشهد به بابلسره خب، چون خب نزدیکترین شهر در واقع به مشهد که مثلا ساحل داشته باشه و اینا. یعنی اگر که مثلا سری رانندگی بکنی توقف نداشته باشی، مثلا صبح حرکت کنی شب بابلسری خب. و ما همیشه میریم همونجا، حالا معمولا حالا مثلا از بابلسر ممکنه بریم مثلا به سمت گیلان بعضی وقتا، نه همیشه. و یادمه که وقتی که رفتیم گیلان، رفتیم رش و بعد رفتیم ماسوله، هوا خیلی گرم بود خب، ببین خیلی گرم بود و شرجی اصلا خفه کننده. و مثلا ما هم داشتیم مینالیدیم که آخ چقدر اینجا گرمه، مردم چجوری اینجا زندگی میکنن و اینا. بعد یه سری ها مثلا میگفتن که مثلا این ماهایی که شمالی نیستیم میگیم شمالی ها عادت دارن به این هوا خب، که اصلا دیگه
اوکیه واسهشون، مثلا اذیتشون نمیکنه این هوای گرم شرجی. بعد رفته بودیم سوپرمارکت، دیدیم یک آقای همین رشتی بود داشت شور شور عرق میریخت و اونم کلافه بود و اینا. بعد بابام بهش گفت که بابا شما که دیگه عادت دارین به این هوا، شما چرا حالتون اینقدر خرابه؟ بعد بنده خدا بادم اون لحجه رشتی گفتش که کجا چی میگفت؟ برداشتن کی گفته ما عادت داریم؟ ما هم آدم این توی هوا خرتب میکنه. اون لحجهشو خوب نمیتونم دقیقا، ولی اینقدر این بشر بامزه بود، ما جر خوردیم از خنده. بابا ما هم داریم خفه میشیم توی این هوا، کی گفته ما عادت داریم؟ نه شایعه است، هیچ کس به این هوا عادت نداره. حالا اگر کسی که شمالی هست حتما بهم بگین که شما عادت دارین به این هوا تو تابستون یا نه، واسه شما مزیت کننده است، چون بنده خدا واقعا داشت عذاب میکشیم. بعد میگفت کی گفته ما عادت داریم؟ ما هم داریم مزیت میشیم، فقط شما نیست دیگه. خیلی مهمزه بود. بچه ها حتما برای ساپورت و حمایت از چنلم حتما سابسکرایب کنین. اگر که سابسکرایب کردین قبلا حتما نگاه کن ببینین که سابسکرایبتون نپریده باشه، و اینکه ویدیو رو حتما لایکش کنین و حتما یه کامنت هم برام بذارین، دست شما درد نکنه. هرچی لایک بیشتر ویدیو بیشتر. تو کامنت ها بسن بنویسین که شما چجوری برنامه ریزی میکنین و اینکه آیا روشی دارین کلن برای برنامه ریزی کردن که جواب داده واسه خودتون. حتما تو کامنت ها بهم بگین که منم از شما ایده بگیرم. مرسی، تا ویدیو بعدی، خدافظ.